از خیلی وقت پیش گفته بودم که رپرهایی که از الان به بعد دیگه میان سمت رپ راک یا پاپ پانک یا پاپ راک توی سین ایران، میخوایم با هم گوش بدیم و یه مقداری اونجا راجع بهشون صحبت کنیم. و تو این ویدیو میخوایم بریم سراغ سینا سایی. یادم نمیره آفیشال ویدیو داره، حدود یه هفته پیش بودم که نه دقیقا یه هفته پیش منتشر شده و اینجاییم که با هم ترک گوش بدیم و راجع بهش صحبت کنیم. توی سین راک ایران من ندیدم هنوز کسی راجع بهش صحبت کنه به صورت جدی واقعیت، و اونقدری مهربونم نیستن حالا بچهای راک ایران و بچهای که حالا این ژانر دارن پیش میبرن که رپرها و کارهایی که حالا رپرها دارن میکنن و خیلی با دقت تر و جزئی تر نقدش میکنن، و اکثرا انقدر کار ضعیفه، انقدر کاری که حالا بعضی رپرها میان ژانرشون تغییر میدن ضعیفه، که اگه بخوام بررسی کنن صفر بررسی میکنن، صفر میزنن. اتفاقی که حالا سر رضا پیشرو افتاد با اون کورسی که از گیم ستیل برداشته شده بود و به اون شکل افتضاحی حالا اجرا کرد، کاری نداریم. میریم سمت یادم نمیره سینوسایی. بذارم فورکش رو کم کنم که داستان نداشته باشه ویدیو و بریم گوش بدیم و راجبش صحبت کنیم. یه نقدی که من دیدم این بود که میگفت سینوسایی میخواد یه نیم بیسکیت بشه یا همچین چیزی، و اگه به اون حد سنگین میخواد کار کنه که حالا نیم بیسکیتی که حالا پرایمش میتونیم بگیم 20 سال پیش بوده میخواد تازه شبیه اون بشه، خیلی عقبه واقعیت. ولی به هر حال بریم گوش بدیم. پیش داوریام یه مقداری زاویه داره هر چیزایی که دیدم، ولی امیدوارم که این زاویه برطرف شه و سورپرایز شه. برو بریم. میخواستم بکشم رامو پس خفم کرده بود دادوی هست، حالم خوب نبود اصلا با خودم، تو اومدی دستم و گرفتی پا شدم، بردی منو تو ببینم میتونم، اینو من یادم نمیره چی ساختیم از چیزی که بودم، بردی منو تو ببینم میتونم، اینو من یادم نمیره چی ساختیم از چیزی که بودم. آدینسی که این ترک گوش میدن به دستهای مختلفی تقسیم میشن سه همه ترک ها، ولی خب اینجا یه مقداری پررنگ‌تره. سر اینکه من دارم کامنت ها رو میبینم الان و دارم میبینم که کامنت ها 90% حداقل مثبته و بد جورم مثبته، اینجوری که چه خفن این سبک موزیک و گیتارش هم عالی بود، بازم این سبک رو کار کن. و یکی ریپلای کرده هپی نیو ایر. بریم ادامه شو. نبودی این با خیلی وقت پیش بای نیزد حواسم هست تو موندی با هم وقتی نمیتونستم را بیام، بل نکن دستم و با تو رسیدم به معجزه، یه حرفی بود کسی نبود دلم میخواست بعد تو. ریویوی که زده بود لیم بیسکیت، من نمیفهم چیه لیم بیسکیت چنده که اصلا اسم لیم بیسکیت این وسط اومده، چون اصلا یه چیز دیگه سینوسایی داره کار میکنه، نمیفهم. بیشتر والا وایبی که داره میده و فیس میکنم میخواد شبیه باشه کولد پلیه، یعنی خیلی وایب اونو من دارم میگیرم، حالا کولد پلی خیلی یواش. نکته ای که ترک داره یک سوم شنیدیم، انتقاد اصلی که میشه به ترک کرد واقعا وکال کاره، یعنی تکس کار خوبه، تکس کارو من نقطه قوت ترک میدونم، واقعا تکسشو دوست دارم، تکسش باحاله. در مرحله بعدی نوع اجراش و حالا ملودی کورسی هم که درآورده باحاله، یعنی کورسش هم باحاله واقعیت، ولی تو ذوق آدم اجرای وکال سینوسایی داره میزنه، تلاشش داره میکنه، این چیزی که مشخصه اینه که داره تلاش میکنه سر حالا کاری که داره انجام میده، ولی وایب نسیم زد بازی تور دارم از ترک میگیرم، میدونم چی میگم، یعنی هیچ فرود و هیچ بالا و پایین به خصوصی مثلا رو کنترل صدا عملا تو نمیشنوی، چون وقتی که میای تو سمت موسیقی راک تو عملا باید وکالیست بشی، حالا چه میخواد پاپ رانک باشه چه حالا ژانر سنگین تر، ژانر سنگین تر که اصلا شوخی ما بخوایم روش حرف بزنیم، ولی همین چیزی که داره کار میکنه، وکالیست قابلی باید باشی که ترک ترک خوبی در بیاد. میدونم چی میگم، خیلی ها هستن که حالا خیلی رپر هستن که اومدن مثلا رپ راک کار کنن یا هر چیز دیگه، ولی رپ کردن. میدونی مثلا نمونه بارزش ترویس بارکر رو نمیدونم چند تا تو میشناسی، put him in a body cast
ترویس پارکر یکی از کارهایی که انجام میده همیشه اینه که خب با رپرها کلابریشن میزنه، کلابریشنای محبوبش و موفقش هم با یلا وولفه. اون مثلا میاد یه همچین کاری با رپرها انجام میده و خیلی دوست داشتم مثلا تو سینه ایرانی همچین چیزی رو ببینم، ولی مثلا به طرز عجیبی از اون تایم گذر کردن. میبینی یعنی چیز خاصی هم نمیخواد، درامر درست حسابی تو ایران فقط میخواد که بتونه یه همچین چیزو در بیاره و همچین داستانی. ولی وقتی که سینوسای میاد و یه ساب ژانر دیگه یه کار کنه، یه ساب ژانری که درست از لحاظ استراکچر موزیک شاید به دید مایی که داریم سنگیتر گوش میدیم خیلی موزیک ساده تری باشه، خیلی ساند معمولی تری داشته باشه، صدای به اون شکل عجیب و غریبی ازش انتظار نداریم که حالا میکس کار باید بره اون ور یه گولی مثلا میکسش کنه اینجور چیزا. نه یه همچین چیزی نیست، میکس کار که اصلا یه چیزه. خود سینوسای وکالش خیلی مشکل داره و جدا از این اینسترومنتال کارم نسبت به راک ایران خیلی عقبه، خیلی عقبه. خود راک ایران عقبه از اون ور و نسبت به راک ایران هم حتی عقبه. یه طوری نمیشه وقتی دارمت، این دیوونه می جنگ سر تو، اینجوری خیالم راحته، صدا توی قلبم ضبط، جون بردی من تو ببینم. دقیقاً تو کورس کار ضعف وکال بشد دت نشون میده خودشو، یعنی چیزایی که در آوردن واسه موزیک باحاله، خب یعنی میتونست خیلی بهتر باشه. و توی وکالیست خیلی گول وقتی باشی، خیلی گول هم نه، وکالیست معمولی رو به بالا، بد رو به معمولی، حتی میتونی کارو اینجا در بیاری توی کورس کار که حداقل مثلا جیبتو میگم موزیک بیشتر بمونه، موزیک بیشتر بهت حال بده، یعنی موزیک مثلا بگی که اوکی مثلا یه مقداری امیدوار باشی به دوستان، ولی یه تک اجرا کردن وکال و کورس کارو اینجوری اجرا کردن واقعا ضعف عجیب و غریبیه. ببینم میتونم اینو، من یادم نمیره چی ساختیم از چیزی که بودم، بردیم من تا ببینم میتونم من یادم نمیره چی ساختیم از چیزی که بودم. بس سیدم که کنارت گذشت، دادن نشونم این جنجال ارزش تو مهه. گیتاریستا کی هم بچه من نمیدونم گیتاریستا گیتاریستای خوبی هن یا نه، ولی اگه تو سوشال میدیا میشناسیدشون بنویسید اینجا که اصلا گیتاریستای خوبی هن یا نه، چون چیزی که ما اینجا حد دقل داریم تحبیل میگیریم چیز به خصوصی نیست اصلا. نشونم این جنجال ارزش تو مهه، انقدر میدونم که مدیون جودم میسازم روح گوزن و پو. تو همین یه تیکه موزیک ویدیو رو تو وقتی فقط نگاه کنی، ببین به صدا رو ببندم، فقط یه تیکه نگاه کن، چی انتظار داری از وکال؟ چی انتظار داری از پل این شات؟ یه اوج عجیب میخوای ببینی؟ چی میخوای ببینی؟ هر چی که میخوای ببینی مطمئنا تحویل نمیده این شات. خواستم بکشم رامو پس، خفم کرده بود داد و یز، حالم خوب نبود اصلا با خودم، تو اومدی دستم و گرفتی پا شدم. متش باله، متش خیلی باله. میتونم اینو، من یادم نمیره چی ساختیم از چیزی که بودم. در حال رپر خفنیه، مت خوب میتونم نویسه، ثابت کرده از خیلی وقت پیش. اصلا سینوسایی خود من به شخصه میشناسم، مثلا هر کسی که تو دوره راهنمایی دبیرستانش رپ فارسی گوش میداده باحاله، ولی خیلی کار داره. اگه میخواد اینو ادامه بده نیازه که یه وکالیست بغلش باشه و وکالیست راک توی ایران داریم. من نمیفهمم مثلا رپرها چرا وقتی که دیگه همچین طرز فکری آقا داری که آقا فلان کاری میخوام انجام بدم. کسی که راک توی ایران هم کار میکنن خیلیاشون اوکی ان با این داستانه، کلابریشن به نفع خودشون خیلی هست، چون یالا یه کلی مخاطب جدید و آشنا میشن باش. و ما رضا پیش رو با کاری که مثلا توی اون کورس کارش کرد که جیمز هتفیلدو میاد ازش استفاده میکنه، ما یه لولی از بد بودن قرار بدیم
بین حالا حرفایی که داریم میزنیم، چون لیاقتش داره که همچین چیزی ازش یاد شه. و در لول رضا پیشرویی بعد این کار وکالیست خوبی نیست، خیلی باید کار کنه روی اینکه بتونه یه مقداری یه چیزی واسه ارائه توی وکالش داشته باشه. ترک میتونه ترک کچی واسه یه سریا باشه و میتونه مثلا به واسطه متن شعری که داره بیشتر و بیشتر تجربه دوباره گوش دادنشو ببره بالاتر، ولی عمرن توی تایم نمیمونه. یعنی من حس میکنم بعد یه هفته همون کسایی هم که دارن پلی میکنن خسته میشن، اگه که حالا متن دوانجره واسه شون آیدل راک ایران باشه. ما کارهای خوب توی راک ایران داریم، واقعیت راک ایران جلوه، از متالش حداقل جلوتره. تو متال فوقش با 5 تا بند 6 تا بند 7 تا بند خوب داریم، ولی تو راک بیشتره تعداد. و بچه که این کار مثلا واسه شون خوب بوده یه سرچی تو کمیتی راک ایران بزنن، ترک های خیلی بهتر خیلی خفنتر به گوشتون میخوره و باعث میشه که با کلی آرتیست و گروه خفن آشنا شید. من نمیدونم یه سری چه مرگشونه که میترسن اصلا با آرتیست جدید آشناشن. این واسه هم عجیبه. مثلا کسایی که ببین مثلا من اگه با راک هیچ آشنایی نداشتم و صرفا با این موزیک با این ژانر آشنا میشدم، مطمئنا میرفتم میگشتم که توی ایران چه اتفاقایی سر این موزیک افتاده. حالا نه اینکه گذشته و اینجور چیزاشو بکشم، مثلا همین الانش 10 تا آلبومی که مثلا پارسال اومد به فارسی تو راک چی بوده، کیا اوکی بوده، کیا اومده و ترکونده. سخته به خاطر اینکه حالا کانتنت به اون شکل ساخته نمیشه سر راک فارسی به اون صورت، و پیجا مثلا اکثرا پروموتشون رفاقتی یا پولی بگیرن و اینجور چیزاست. ولی میگم یه مقداری بگردم باز میتونم پیدا کنن چیزای خوب توشون پیدا میشه. به طرفدارای سیانوسای فقط پیشنهادم اینه که اگه با این کار حال کردید بگردید دنبال راک فارسی خوب، اون موقع متوجه میشید که چرا من این کار میگم کار بد و چرا دارم میگم سیناسایی وکالیست خوبی نیست. و اصولا هم از رپرها توقع وکالیست خوب بودن نداشته باشید. رپرها خواننده نیستن، رپرها رپرن. حرفی که اصلا عرفان پایدارم توی یکی از مصاحبه‌هاش میزد که به درستی هم همچین حرفیو زده بود. نظرتون رو بنویسید و تا ویدیوی بعدی موزیک خوب گوش بدید.